اختلاف دوشنبه و اشقابات بر سر طول مسیر راه آهنی تاجیکستان، افغانستان، ترکمنستان در خاک افغانستان ساختین راه آهنی منطقه‌ای را در ابهام فرو برده است. بر گزارش اوستا، شیرعلی گنجلی زاده وزیر نقلیات تاجیکستان در نشست خبری گفت دوشنبه و اشقابات هنوز هم نتوانستند اختلاف خود را بر سر راه آهنی منطقه‌ای که تاجیکستان و ترکمنستان را توسط قلمرو افغانستان به هم متصل می‌کند حل کنند. وی افزود تاجیکستان برای ساخت این راه آهن مسیری را پیشنهاد داده بود که تنها 160 کیلومتری آن از خاک افغانستان می‌گذرد و به همین سبب مناسب‌تر و از نگاه اقتصادی نیز به صرفه‌کارانه تر است. اما ترکمنستان مسیری را ارائه کرده است که طول آن در خاک افغانستان بیش از 500 کیلومتر خواهد بود. به گفته گنجلی زاده، مقامات ترکمنستان با رد طرح تاجیکستان همچنان بر اجرا شدن طرح طولانی و پرخرج خود اصرار می‌ورزند. تاجیکستان تمایل دارد از ناحیه جنوبی شهر توسی خود که در مرز با افغانستان است برای آهن ترکمنستان متصل شود، زیرا فاصله شهر توس تا نزدیکترین نقطه مرزی ترکمنستان 160 کیلومتر است. اما ترکمنستان تاکید می‌کند که راه آهن منطقه‌ای باید این کشور را از طریق بندر شیرخانی افغانستان به تاجیکستان متصل کند که این مسئله به معنای ساخت 500 کیلومتر راه آهن در شمال افغانستان است.